ببین جامعه که یه نفر زده کشته، ببین خب زده کشته دیگه اسب تاختنت دیگه چیه؟ بچه 6 ماهه چرا میکشی؟ یه دختر بچه 3-4 ساله چه گناهی کرده تو اینجوری برخورد میکنه؟ این جامعه اخلاق توش مرده. اینا یه مش وحوشن. شما میخوای بیای برای اینا چی حرف بزنی؟ فکر کنم این فردا مثلا ما رو شما رو برام بذارن مثلا چه میدونم برای داعشیا همه جمع کنن بیان یا بیاد با مبانی دینی اینا رو آشنا کنیم. یه مش وحوش. خیلی کار سخته. حضرت مجبوره که همزمان که اون کار پنهانی رو انجام میده که الان میگم که ویژه از زمان امام صادق شروع میشه، مثل بم میتره که اثراتش دیده میشه. اما کار امام سجاد شروع کنم. داریم این جلسه راجع به امام سجاد میخوام حرف بزنم. اخلاق تو جامعه باید گسترش بده به بهترین شکل ممکن. فضای جامعه امام کشهای بعد از قصه عاشورا رو ایشون مدیریت کاری کرد که مردم با چراغ قوه دنبال امام حسین میگشتن. همون جامعه که امام کشته. به صورت ویژه در مورد حضرت علی بن حسین علیه السلام امام سجاد این بخش غیر طبیعی بلده. ببین همه اماما بردازات کردن، حضرت سجاد غیر طبیعی. الان براتون بگم متوجه میشی. به حدی وسیع دامنه این نوع عمل کرد که اصلا و ابدا با همون معیاره که الان عرض کردم که تو اسلام هست بازم قابل پاسخ نیست. مثال براتون میزنم. یعنی ما میفهمیم که حضرت از این قبل این اتفاق که اصلا تو چشم حکومت نیومده، زیر ذره بین حکومت نیومده، حکومت اصلا نفهمیده حضرت داره چی کار میکنه، حساس نبوده، سنسورش رو این عمل کرد. یه انگیزه های مخفی تر، پنهان تر و والاتری داشته. اینو اینجا نگه دارید. یه فلاش بک میزنم به قبل‌تر. از نیمه دوم حکومت عثمان دیگه فساد جامعه رو گرفته بود. یه انحطاط عجیب اخلاقی تو جامعه اسلامی شاهد بود. خلیفه اول و دوم مراعات میکردن، ساده زیستیشون رو مراعات میکردن. در زمان خلیفه سوم اصلا ورق برگشت، مراعات نمیکردن. فک و فامیل اصلا بنی امیه رو سر و کله مردم سوار شده بودن. دیگه فکر کنم مثلا حاکم اون شب پیش نمازم بود دیگه. خب میرفت نماز صبح میخوند، عرق میخورد، مست میرفت سر نماز وای میستاد 4 رکعت میخوند. ملت شاکی میشدن، گفت 2 رکعت زیاد خوندم چتونه. هیچ کس جرأت نمیکرد به او حرف بزنه که امیرالمومنین رفت شلاق اجرا کرد. در حد خود همسر پیامبر جناب عایشه با بنی امیه در افتاد سر این ماجراها، درگیر شد. گفت شما دیگه بالاخره اینا هم جریانای قدرتن دیگه، لابیای قدرتن. خب درگیر شد، اومد کفش چرم پیامبر آورد نشون داد. گفت هنوز چرم این کفشای پیغمبر خوش نشد تو مسجد، از بخش زنونه بالا این پرده به قول اینجوری گرفت. گفت چرم این کفش خوش نشده. پیش نماز شهریار مست نماز صبح 4 رکعت خونده. امیرالمومنین هیچ کس میگفتن باشه، تابلو شد، مجبور شدن حکم حد اجرا کنن. هیچ کس جرئت نکرد بیاد جلو. گفتن اینجا میذارن ما شلاقو بزنیم، 5 اونورتر تیکه تیکمون کردن، میکشتن و میفهموندن به بقیه که این کارو بکنی کشته شدی دیگه. امیرالمومنین شلاقو گرفت، حد و مورد ولید اجرا کرد. سریال امام علی اون ولید معروف. این فضا میاد از زمان عثمان. ببین مثلا خلیفه دوم این ماجرا خط و نشون مال خلیفه دومه. این خط این نشون که روی خشت گلی کشید، گفت برو با حاکمتون بگو من خلیفه رو دیدم، این خط این نشون. همین رو میگن بچه تصمیم زر مثلا اون. اما دیگه خود مثلا جناب عثمان عباش 100 دینار بود، تاریخ نقل کرده. هر یه دینار 4.25 گرم طلا، نیم کیلو طلا پول عبا. اینا دیگه داد مردم رو در آورده بود، اینو میدیدن. کم کم مجالس‌های آنچنانی هم دیگه مهمونی‌ها و پارتی هم راه افتاده بود. خیلی فاصله نگرفت ها، مهمونی هم پارتی هم راه افتاد. کار به یه جای میرسه. یه بار تو مراسم حج خب یه خانمی بود آوازخون بود، سلبریتی اون موقعشون بود، آواز میخوند. بعد موارد دیگه هم داشت بنده خدا، حالا بیشتر اون چیزی بولده آواز خوندنش بود. ایشون هم قصد سفر حج کرد.
در طول مسیر استقبالی از این زنه شد که هیچ مفتی و فقیهی همه احساس حقارت کرد. یعنی مردم همیشه در صحنه اون طرف حاضر بودن. هیچ خبری نبود. یعنی گفت آقا من مفتی هم فتوا میدم. برو آقا مفتی تو برو. اوضاع اینجوری شده بود. کار به حدی رسیده بود. انحطاط جامعه رو ببینید. بنی هاشمی که عشیره خود پیامبره، بقیه رو میخوام اینو بگم، بقیه حساب کار دست بیاد، نمی‌دونن چجوری باید نماز بخونن، چجوری حج برن. با میستن ببینن کی بلده، کی هر کی میرسه در راه امام سجاد. بعد این جامعه معلومه امام میکشه. حالا امام سجاد وارث این شرایط چیکار باید بکنه؟ جلوی چشمش تو همون شهر زندگیش یهویی مثل مغولا میریزن میبرن در و داغون میکنن، شهر رو با آتیش میکشن، شهر پیغمبر رو. 1000 تا فرزند ولدالزنا بعد از واقعه هره به دنیا میاد. ببین به چند نفر تجاوز کردن، 1000 تاش گرفت. و این جامعه میخواد چیکار کنی شما؟ ببرن صاف بندازن واسه زامبیا بگم کار فرنگی. چیکار میخوای بکنی؟ جامعه انحطاط اخلاقی داده، دوچار رفاه طلبی شده، فتوحات زیاد شده، هی داره پول میرسه، کنیز میرسه، جرأت داری با برداری مواجهه کن، کشتنت فردا، اقتصادشون رو خراب کردی. میتونستی مقابله بکنی. این مقابله فرهنگی شده بود که هیچ روزنم از نظر استبداد برای تنفس وجود نداشت. آقا دیگه فرزند پیغمبر اینجا گفتن به خاک و خون کشیدن، ما که دیگه حساب کنیم جرأت نمی‌کرد. مردم ترسیده بودن. حضرت اومد چیکار کرد؟ از یک طرف علم دعا رو برداشت. خوب دقت بفرمایید. علم دعا رو برداشت، شروع کرد گفت این مردم قسی القلب اول با دلشون نرم شه. خب که دیگه نمونه اعلاش صحیفه است دیگه، صحیفه سجادی. تحرک جامعه رو به سمت معرفت و عبادت و بندگی خدا پیش برد. و لابلای اینا شروع کرد مفاهیم سیاسی تزریق کردن. مثلا جالبه، امامت رو به صورت ویژه می‌برد. صلوات بخش بسیار ویژه ادعیه ایشونه. شأن اهل بیت به صورت ویژه اشاره میشد. خوردن حق اهل بیت که حق ایشون بوده، اینا رو جایگاهشون غصب شده، به صورت فنی تو این ادعیه میومد که شما بودید اون کسانی که باید اینطور. مثلا حضرت میفرماد پروردگار رو بر پاکان از اهل بیت محمد درود فرست. کسانی را که برای حکومتت برگزیدی و گنجینه های علوم خود و حافظان دینت گرداندی. برای حکومتت برگزیدی، اینا باید حاکم میشدن، حقشون خوردن. از اون طرف هم این یه چیزی داشت کنارش دیگه، برای حکومت برگزیدی و اینا عالمن. مردم اینا عالم رو قشنگ میدیدن چون اونا تعطیل بودن اونوریا. اینا عالمن رو میدیدن، پس میگفتن خب این قول دیگه‌اش کن. این شد که ما چند تا امام بعد میبینیم شعار مردم اینه که الرضا من آل محمد. ما فقط راضیم یه نفر از اهل بیت پیغمبر بیاد بشه خلیفه. تئوریسین یعنی حاکم اسلامی باید بزرگترین تئوریسین باشه. یعنی شما وقتی در مورد حکومت کمونیستی صحبت میکنیم میگه آقا خود این استالین لنین که تئوریسین شدن حاکم، چون رهبر اون جامعه. اینجا اون کسی که دقیق تر از همه تئوری اسلامی رو میشناسه باید بشه. امامی که راجع به ولایت فقیه حرف زده خودش اومده شده رهبر. شدی؟ حضرت دست گذاشت رو تربیت موالی. موالیان کیا؟ یعنی دوستا، اسمشون اینجوری گذاشته. عموم اینا خب بیشتر ایرانی ها بودن، عموما هم ایرانی بودن. تو شهر کوفه، بصره، مدینه مرد، زن همه چی داشته. حضرت اینا رو میگرفت، می آورد تربیت میکرد، آزاد میکرد. اینو من سالهای قبل عادیش گفتن، میخوام باز کنم چیکار میکنم. مثلا کیا؟ یعنی برده خریداری شده، تبدیل شده به کی؟ ابو حمزه سومالی. ایشون موالی آل محلب بود. آل محلب ایشون از موالی خودشون می‌دونست. ابو خالد کابلی راوی اهل بیت اهل افغانستان. گفت ابو حمزه سومالی مال سومالیه؟ نه. آها اینا ولش کن. ابان ابن تغلب
که 30,000 تا روایت از امام سجاد و امام باقر و امام صادق نقل کرد. استوانه علمی. امام باقر میفرمود که من دوست دارم فقط تو بری تو مسجد بشینی مناظره کنی. ببین دستگاه خلافه رو این حساس اصلا نمیفهمه اینا رو، این کارا رو اصلا متوجه نیست. بعد اینا چی؟ پخش میشدن میرفتن شهر خودشون. برای همینم دقیقاً شما میبینید تشیع در اطراف و اکناف شکل گرفته بیشتر. یه جای شهر محبان اهل بیت مثل کوفه، مدینه شهر پیغمبر، اینا داره، اینا سنتی چیه داره. اما بقیه چی؟ ایرانه، ببین یمنه، مصر، قشنگ جاهای دورتر که همینا چی؟ به عنوان برده گرفته شده بودن. حالا حضرت اینا رو آورده میگن ندیدیم برده ای را بیش از 1 سال نگه دارد. زیر 1 سال دوره‌های ویژه آموزشی اینها انجام میشد، بعد آزاد میشدن، ارتباطشون رو حفظ میکردن با حضرت. چطور آدمایی پرورش میدادن که شما فکر کن استاد امام سجاد دیگه، بعد اینا شیفته حضرت میشدن، میرن دست کی میکشدشون بیرون. مثلا بذارید چند تاشو براتون بگم جالب. اینا مورخی نوشته میشه. برای ما عجیب بود علی ابن حسین غلام‌هایی را می‌خرید که اصلا به آنها نیاز نداشت. خب مثلا یه باقی داری می‌خواد اونجا مثلا زمینشو شخم بزنن، خب 20 تا داری دیگه. خب 50 تا رو برای چی رفتی گرفتی؟ خیلی واضح. یا مثلا به بهانه‌های مختلفی کار عادی که وظیفه خود طرف بوده اینا رو می‌بخشید. کاملا عادی که نه غیر طبیعی. مثلا اومده داره آب میریزه، حضرت داره دستشو میشوره، این ظرف، این آفتاب لگن می آوردن قدیما، این ظرف مثلا میگه آفتاب لگن 7 از شام و نهاری چه همینه دیگه، می آوردن سر سفره دستا میشه، این دسته آفتاب رو زد سر حضرت، خون اومد. خب بعد حضرت تو نگاش کرد، اون کنیزه زرنگ بود، گفت ول کاظمین الغیظ. حضرت لبخند زد و گفت ول عافین عن الناس. حضرت گفت من که خشمگین نشدم، اما ول عافین باشه بخشیدم. بعد دیدم والله یا المحسنین چی؟ حضرت گفت آزادت کردم. داش میرم یه پولی هم به ما بده، این پولم بگیر. خادم خونه نردبون گذاشته، چند بار گفتم، رفته بالای دیوار داره میخ میکوبه توی دیوار، بچه حضرت هم داره پای نردبون بازی میکنه، این چکش از دستش در رفت افتاد خورد تو سر بچه مرد. چیکارش میکنید؟ حضرت فرمود آروم بالا با بیا پایین، یا بخاطر ترس مؤاخذه من نیفتی، آروم آروم بیا. دید هنوز مثلا ما خودم مثلا غیر عمد دیگه، مثلا آدم خودش ناراحت میشه، دید همین. حضرت فرمود بخشیدمت. آمین اصلا قفل اینا برام. فکر کن اونا چی میگه؟ خودش گفتن آقای علی ابن حسین این امویات چه خانه دیگه؟